نون بخوریم یا برنج؟ کدومش؟ این سوالیه که اکثر ماها دائما از خودمون داریم میپرسیم. بعضی از افراد تو رژیم غذاییشون برنج رو حذف میکنن چون عقیده دارن نون از برنج بهتره. شما چی میگین؟ فکر میکنین این حقیقت داره که نون بهتر از برنجه؟ اگه این سوال شما هم هست تا آخر برنامه با ما باشین ببینیم بالاخره جواب چیه. درود دوستان، قبل از هر چیز ببینیم هضم برنج راحت تره یا هضم نون. این کاملا بستگی به نوع نون داره. مثلا نون سفید نسبت به برنج سریعتر هضم میشه، ولی نون به خاطر فیبر، کربوهیدرات و عناصر با ارزش دیگه‌ای که داره دیر هضم میشه، یعنی زمان طولانی تری توی معده میمونه و متابولیسم بدن رو بالا میبره و قند به کندی جذب میشه و یکباره قند خون رو بالا نمیاره و این خیلی عالیه. چرا نون و برنج به راحتی آدم رو چاق میکنن؟ مشکل بزرگ غذاهای اصلی مثل نون و برنج سفید اینه که بدن ما این دوتا غذا رو خیلی راحت میتونه به قند تبدیل کنه. بعد هم قند به کبد منتقل میشه و اگه نسوزه در نهایت تبدیل به چربی میشه. آیا نون نسبت به برنج انتخاب بهتریه؟ اگه بخوایم خیلی کلی جواب بدیم باید گفت بله، چون هم زود سیر میکنه و هم قند خون رو مدیریت میکنه. اگه بخوایم جزئی تر بهش بپردازیم به این نکته ها باید اشاره کرد. 1. نون برای سلامت دستگاه گوارش بهتر از برنجه، چون نسبت به برنج فیبر بیشتری داره و بیش از برنج احساس سیری ایجاد میکنه. 2. برای کاهش وزن نون بهتر از برنجه، چون مقدار چربی و کالری نون از برنج کمتره. 3. برای افرادی که مشکلی مثل دیابت دارن نون گزینه بهتریه تا برنج، چون برنج به راحتی میتونه منجر به بالا رفتن قند خون بشه. البته وقتی میگیم نون منظورمون نونیه که از آرد کامل تهیه شده باشه، نه نون سفید. 4. از نظر تنوع غذایی، غذاهایی که با غلات درست میشه به مراتب متنوع‌تر از برنجه که یک قلمش همین نونه. این تنوع به تغذیه‌ای متفاوت‌تر و سالم‌تر کمک میکنه. انتخاب بین نون و برنج به خیلی چیزها بستگی داره که یکیش نوع و میزان فعالیته. مثلا ورزشکارا ترجیح میدن بیشتر برنج بخورن، ولی اگه کسی بخواد مصرف کالری یا کربوهیدراتش رو محدود کنه، نون انتخاب بهتریه نسبت به برنج. بدنسازها کدومو ترجیح میدن، نون یا برنج؟ بدنسازها معمولاً به نون و برنج به عنوان منابع اصلی کربوهیدرات نیاز دارن، ولی بسته به ترجیحات شخصی و مهمتر از اون نوع نیازشون ممکنه تو انتخاب بین نون و برنج فرق داشته باشن. به طور کلی بدنسازها ترجیح میدن برنج رو به عنوان منبع اصلی کربوهیدرات انتخاب کنن. چرا بدنسازها برنج رو به عنوان منبع اصلی کربوهیدرات ترجیح میدن؟ یه بدنساز به خاطر تمرینات سنگینی که انجام میده معمولاً باید غذاهایی مصرف کنه که بهش انرژی فوری بدن که به قولی کم نیاره. پس نیاز بالایی به کربوهیدرات داره. اینه که برنج رو ترجیح میده. بدنسازهای حرفه‌ای تو رژیم‌هاشون تقریباً روزی 3 بار برنج میخورن. البته همه غلات سرشار از کربوهیدرات هستن. نون کامل چیه؟ وقتی از یک نون خوب حرف میزنیم منظورمون نون کامله. نون کامل چیه؟ نون کامل نون طبیعی و ارگانیکه که از آرد سبوسدار گندم یا جو تهیه شده باشه و معمولاً تیره رنگه، بدون استفاده از رنگ‌ها، مواد نگهدارنده یا مواد افزودنی شیمیایی. ارزش نون کامل به خاطر داشتن مقادیر زیاد فیبر، ویتامین‌ها و عناصر مفیدی مثل آهن و کلسیومه. اگه بتونیم نون گندم و نون جویی بخوریم که این ویژگی‌ها رو داشته باشه، میتونیم ادعا کنیم که از نون کامل استفاده می‌کنیم. آیا نون غذای اصلیه؟ معمولاً قوت غالب همه مردم دنیا نونه. خود ما هم نونهای خوبی داریم که بر اساس فرهنگ غذاییمون حداقل 2 وعده در روز نون مصرف میکنیم. شاید براتون جالب باشه میزان کالری 1 کف دست نون رو بدونین. اول از همه نون سنگک رو بگم که کامل ترین نون توی ایرانه. 1 کف دست نون سنگک بین 75 تا 80 کالری داره. نون بربری توی جایگاه دوم قرار داره که 1 کف دست نون بربری بین 75 تا 80 کالری داره.
تافتون یکی دیگه از نونهای پرمصرف ما ایرانیاست که یک کف دست از این نون 35 کالری داره و اما پرمصرفترین نون ایرانی که ارزش غذایی کمتری نسبت به بقیه نونها داره، چون متاسفانه هیچ سبوسی نداره و از آرد سفید و جوش شیرین تهیه میشه، نون لواشه. یک کف دست نون لواش فقط 25 کالری داره. نون جو هم که از اسمش معلومه از آرد جو تهیه میشه و فرقش با نون گندم اینه که هم فیبر بیشتری داره و هم طولانی تر آدم رو سیر نگه میداره. معمولاً کسانی که جو مصرف میکنن میخوان وزن کم کنن. یک کف دست نون جو بین 75 تا 80 کالری داره. خوردن نون و برنج مثل بازی با لگو هست. بهتر خودسرانه چیزی رو حذف نکنیم. منظور اینه که هم نون و هم برنج به عنوان مواد غذایی اصلی و مهمی که باید بخوریم ارزشمندن. فقط مقدار مصرفشون باید کنترل بشه. دوستان جان، از این که تا آخر برنامه با من همراه بودین ازتون ممنونم. مرسی که با ما همراه هستین و کامنت های دلگرم کنندتون به پربار شدن برنامه کمک میکنه. اگه این برنامه رو پسندیدید لطفاً لایکش کنید و با دوستانتون به اشتراکش بذارید. دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.